الرحمن الرحیم ولا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. الحمد لله رب العالمین. الحمد لله بجمیع محامده كلها على جمیع نعمه كلها. الحمد لله مالک الملک مجری الفلک مسخر الریاح فالق الاصباح دیان الدین رب العالمین. الحمد لله على حلمه بعد علمه والحمد لله على عفوه بعد قدرته والحمد لله على طول عناته في غضبه وهو قادر على ما يريد. ثم الصلاة والسلام على محمد عبده ورسوله ارسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اوصیکم عباد الله و نفسی به تقوی الله و اتباع امره و نهیه و اخوفکم من عقابه. خودم و شما بندگان خدا را به رعایت تقوای الهی، انجام اوامر و ترک نواهی خداوند توصیه می کنم و از خدای رحمان و رحیم می طلبیم که خداوند همه ما را توفیق وصول به مقام متقین عنایت بفرماید. بعد از ادامه صحبت هایی که داشتیم گفتیم که دوست داریم یه معیاری، یک محکی برای سنجش خودمون و هر از چندی مقایسه کردن خودمون که آیا مسیری که ما داریم میریم، برنامه‌ای که برای زندگی خودمون طراحی کردیم، مسیر صحیحی هست، داریم به هدف خودمون که سعادت دنیا و آخرت هست نزدیک میشیم یا خدای نکرده داریم دور میشیم. این چیزی هست که در همه سیستم ها لزوم داره، ضرورت داره. یک کارخونه‌ای که داره بیسکویت تولید میکنه، خب تو طرح اولش این هست که این مقدار آرد، این مقدار آب، این مقدار شکر، این مقدار کاکائو، این مقدار مواد دیگه باید با هم ترکیب بشه و حاصلش یک بیسکویت مثلا دارای اون کیفیت و اون ویژگی ها باشه. خب این دائم کارخونه باید مراقب باشه و این مراقبت رو معمولاً دارند که آیا داره به اون هدف میرسه یا این بیسکویت هایی که داره میاد شیرینیش بیش از حد یا کاکائوش بیش از حد یا کمتر از مقداره. دائم باید این سیستم کنترل بشه و یه فیدبکی باید همیشه داشته باشه، از خروجی بگیره، نمونه برداری بکنه، مقایسه بکنه با اون چه که قرار بوده باشه و ببینه اگه شکرش زیاده شکرشو کم بکنه، اگه آردش کم آردشو زیاد بکنه، اگر کاکائوش کم زیاد بکنه، زیاد کم بکنه. دائم باید این کنترل باشه تا این سیستم درست عمل بکنه و الا اگر این کنترل نباشه به تدریج از اون هدف اولیه دور میشه و یه چیزی میشه که اصلا مقصود کارخونه تولید چنین محصولی نبوده. کارخونه بدن انسان و شخصیت انسان هم همینه، دائم باید کنترل بشه، دائم باید ببینه آیا از اون هدفی که میخواسته به اون سمت بره داره به اون سمت میره یا داره دور میشه. ممکنه کسی متوجه نباشه اما از اون هدف داره فاصله میگیره. قرآن میفرماید که قل میخواید من شما رو به خسارت بارترین افراد بگم که افرادی هستند؟ قل هل انبئکم بالاخسرین اعمالا، کسانی که بیش از همه در زندگی دچار خسارت میشن میخواید بگم کیان؟ قل هل انبئکم بالاخسرین اعمالا، بدبختترین افراد کیا هستند؟ الذین ضل سعیهم فی الحیاة الدنیا و هم یحسبون انهم یحسنون صنعا. خودشون فکر میکنن دارن کار خوب انجام میدن ولی دارن کار غلط انجام میدن، مسیر اشتباه رو دارن میرن به تصور این که کار درست. این خیلی خطرناک میکنه مسئله رو. الذین ضل سعیهم فی الحیاة الدنیا و هم یحسبون انهم یحسنون صنعا. متوجه هم نیستند، خودشون حواسشون پرته، نمیدونن که دارن چه کار میکنن. یحسبون انهم یحسنون صنعا، تصور میکنن دارن کار خوب انجام میدن ولی ضل سعیهم فی الحیاة الدنیا. خب این کار رو خطرناک میکنه.
یعنی انسان دائم باید مراقب باشه، دائم باید خودش رو محک بزنه، خودش رو کنترل بکنه که آیا به اون هدفی که داشتم دارم نزدیک میشم یا دارم دور میشم. خب ما برای اینکه این معیارها و این محک‌ها رو به دست بیاریم، من خودم رو با چی بسنجم که ببینم آیا مسیری رو دارم میرم درسته یا غلطه؟ با چه الگویی خودم رو معیار داشته باشم و محک بزنم؟ این معیار و این محک رو ما گفتیم از سخن امیرالمؤمنین و در پرتو قرآن به دست بیاریم. رفتیم سراغ خطبه‌ای که معروف هست به خطبه حمام. حمام گفتیم جلسه قبل، حمام ابن عباده یا حمام ابن شریح، 2 نفر رو در واقع به این نام ها گفتند. حمام ابن عباده یا حمام ابن شریح از اصحاب خوب امیرالمؤمنین بوده. کان رجلا صالحا، شریف رضی وقتی میخواد او رو تعریف بکنه میگه این شخص اومد خدمت امیرالمؤمنین و از حضرت خواست که صف لی المتقین، متقین رو برای من توصیف بکن، حتی کأنی انظر الیهم، جوری برای من متقین رو توصیف بکن انگار من دارم اونها رو میبینم. یعنی اینطور روشن، اینطور واضح برای من اوصاف متقین رو بیان بکن. امیرالمؤمنین ابتدا تساقل علیه السلام عن جوابه، ابتدای مقداری حضرت نخواست خیلی وارد بحث بشه، حالا چه مصلحتی در نظر حضرت بود که نخواست خیلی. و قال یا حمام اتق الله و احسن، برو کار خوب انجام بده، برو نیکی بکن، فان الله مع الذین اتقوا والذین هم محسنون، برو احسان بکن، برو دست بردار. اما حمام دست بر نداشت، اصرار کرد، حتی عزم علیه، امیرالمؤمنین رو قسم داد. حضرت شروع کرد، خب حالا خواسته و اصرار هم داره، امیرالمؤمنین شروع کرد بیان مطلب. حالا شریف رضی اینجا کامل مطلب رو بیان نمیکنه، میگه حمد الله و اثنا علیه و صلی علی النبی صلی الله علیه و آله و سلم، حمد خدا رو گفت، ثنای الهی رو گفت و بر پیامبر اکرم محمد صلوات فرستاد. دیگه شریف رضی نقل نمیکنه که اینجا چه مطالبی رو امیرالمؤمنین گفتند. حالا گفتیم در این کتاب تمام نهج البلاغه‌ای که جناب آقای موسوی جمع آوری کردن و منتشر شده، کتاب مبسوطی هم هست که بخش‌هایی از نهج البلاغه که شریف رضی آورده اون جنبه‌های بلاغی و ادبی فوق‌العاده در نظرش بوده، کاملش رو در اون کتاب تمام نهج البلاغه ایشون آوردند. خب اونجا نشون میده که این قسمت اولیه که اجمالاً شریف رضی میگه حمد الله و اثنا علیه و بر پیامبر صلوات فرستاد، این خودش بحث طولانی رو امیرالمؤمنین داشتند. بعد حضرت میفرمایند که اما بعد فإن الله سبحانه و تعالی خلق الخلق حین خلقهم غنیا عن طاعتهم آمنا من معصیتهم، خداوند زمانی که مردمان رو خلق کرد نیازی به مردم نداشت. غنیا عن طاعتهم آمنا من معصیتهم، خداوندی که مردم رو آفرید، این بحثا شما سابقا خاطرتون باشه کردیم که هدف از خلقت خداوند چی بوده. خدا آیا نیازی داشته که بشر رو آفریده برای رفع نیاز خودش؟ این که با صفات خداوند سازگار نیست. پس هدف خدا از خلقت چی بوده؟ ما 2 خطبه راجع به این بحث کردیم. اینجا امیرالمؤمنین میفرماید که خداوند بی نیاز از مردم بود، غنیا عن طاعتهم آمنا من معصیتهم، خدا نیازی به طاعت و عبادت مردم نداشت، خدا در امان بود از معصیت مردم. لانه لا تضره معصیت من عصاه ولا تنفعه طاعت من اطاعه، نه معصیت مردم به خداوند لطمه ای میزنه، نه طاعت مردم برای خداوند فایده ای داره. که حالا این بحث شما چون قبلا داشتیم دیگه واردش نمیشیم. پس ابتدا امیرالمؤمنین بحث خالقیت خداوند رو بحث میکنه، بعد در حد همین حد، بعد فقسم بینهم معایشهم، خداوند وقتی مردم رو آفرید معایش اونها رو، رزق و روزی اونها رو بین اونها تقسیم کرد، اشاره به صفت رازقیت خداوند.
و وضعهم من الدنیا مواضعهم، خداوند هر کسی را در آن موضع شایسته خودش قرار داد. عدالت خداوند، عدالت رو آقایون معنا میکنند که وضع الشیء موضعه، هر چیزی را در جای خود قرار دادن، این عدالته. عدالت هر چیزی را در جای خود قرار دادن، تعریفی که برای عدالت میکنند. اینجا هم امیرالمومنین میفرماید خداوند مردم را آفرید، روزی اونها رو تأمین کرد و آنها را در جایگاه خودشان قرار داد. وضعهم من الدنیا مواضعهم. پس صفت خالقیت خداوند، صفت رازقیت خداوند و صفت عدالت خداوند رو اجمالاً امیرالمومنین اشاره میکنه. بعد میفرماید که خب فالمتقون فیها هم اهل الفضائل، متقین در دنیا دارای این فضیلت ها هستند. و شروع میکنه حضرت یکی یکی فضیلت های متقین رو بیان میکنه. اولین فضیلتی که امیرالمومنین برای متقین بیان میکنه، به تعبیر حضرت میفرماد منطقهم الصواب، گفتار اونها صواب است. صواب یعنی هم صحیح و هم بجا، نه فقط صحبت راست. صواب، منطقهم الصواب، سخن گفتن آنها هم درست است، راست است و هم بجاست. خب بحث سخن گفتن، میبینید اولین صفتی که امیرالمومنین میاره بحث سخن گفتنه. معلومه خیلی مسئله مهمیه. این ترتیب ها دارای حکمتی هست، دارای ملاکی هست. در مورد سخن گفتن در ادبیات اقوام مختلف هم زیاد صحبت شده. در ادبیات فارسی نکته‌ای که خواجه نصیر طوسی بیان میکنه، میگه کم گوی و بجز مصلحت خویش مگوی. کم گوی و بجز مصلحت خویش مگوی، چیزی که نپرسند تو از پیش مگوی. تا وقتی ازت سوال نکردن جواب نده. دادن دو گوش و یک زبانت ز آغاز، یعنی که دو بشنو و یکی بیش مگوی. این حالا یه استفاده‌ای که از وضعیت میکنه، دو تا گوش و یک زبان، این دو برابر این که امیرالمومنین وقتی که میخواد اوصاف یک برادر ایمانیش رو بگه میفرماید کان لی فیما مضی اخ فی الله، من یه برادر الهی داشتم. خود همین تعبیر اخ فی اللهی که امیرالمومنین برای اون برادر به کار میبره نشون دهنده جایگاه اون فرده که علی میگه اون یک برادر الهی من بود. کان لی فیما مضی اخ فی الله. حالا شارحان نهج البلاغه اینجا گفتن که این اخ فی الله کی بوده؟ عده میگن ابوذر بوده، اون صحابی معروف پیامبر اکرم. عده میگن عثمان ابن مظعون بوده. عثمان ابن مظعون اون عثمان خلیفه سوم نیست، اون عثمان ابن عفانه. عثمان ابن مظعون از اصحاب خوب پیامبر اکرمه و اولین فردیه در اسلام که به مرگ طبیعی از دنیا رفته. سایر مسلمان ها خب از ابتدایی که دین اسلام پا گرفت و پیامبر مبعوث شد و دین اسلام رو تبلیغ کرد و افراد گرویدند، تا قبل از مرگ عثمان بن مظعون همه به شهادت از دنیا رفته بودند. اولین شهید که یاسر بود، پدر عمار، و اولین شهیده که سمیه بود، مادر عمار. این دوتا زن و شوهر اولین شهدای اسلام بودند که در مکه به شهادت رسیدند، پدر و مادر عمار. و همین چنین شهدایی که در جنگ ها و اینها بودند. اولین فردی از صحابه پیامبر که به مرگ طبیعی از دنیا رفت عثمان ابن مظعون هست و این فردیه که در بقیع مدفونه و الان همونجا زیارت میشه. تا جای این جایگاه داشت و ارزش داشت در نزد پیامبر اکرم که وقتی ابراهیم پسر پیامبر، که میدونید در مدینه پیامبر فرزنددار شد به عنوان ابراهیم، پسری بود و در همون شیرخوارگی از دنیا رفت و پیامبر خیلی متأثر شد برای مرگ پسرش ابراهیم. پیامبر فرمود که ابراهیم رو برید کنار برادرمون عثمان ابن مظعون دفن بکنید. خب معمولا ما وقتی یک کسی عزیزی از دنیا میره دوست داریم کنار یه امامزاده‌ای، یه حرمی، یه جایی بغل او دفن بشه. این نشون دهنده جایگاه عثمان ابن مظعون خدمت پیامبر هست که پیامبر میفرماید الحقوه باخینا ابراهیم، عثمان بن مظعون، ابراهیم رو کنار
عثمان بن مظعون دفن بکنید. امیرالمؤمنین یکی از اوصافی که برای این اخ فی الله که احتمالاً عثمان بن مظعون باشه بیان میکنه، میفرماید کان علی ما یسمع احرص منه علی ان یتکلم، بیشتر علاقمند به شنیدن بود تا گفتن. همین که حالا به این شعر منسوب به خواجه نصیر هم است که یعنی که دو بشنو و یکی بیش مگوی. بزرگان ما چنین صفتی رو داشتند. آیت الله ابراهیم امینی از اساتید حوزه علمی قم هستند. ایشون خب دوران طلبگی اساتیدی داشتند. امام خمینی، مرحوم علامه طباطبایی، اینا جزو استادان آیت الله امینی بودند. خود ایشون در خاطراتشون دارن، میگن من در همون زمان که طلبه بودم میدونستم که تو مباحث فلسفی بین امام خمینی و علامه طباطبایی اختلاف نظرهایی هست، تو بعضی موارد با هم دیگه مباحث علمی با هم اختلاف دارن. آیت الله امینی تعریف میکنه، میگه من یه موقع یه ناهاری توی حجره خودم، حجره طلبگی خودم درست کردم و امام و علامه طباطبایی رو دعوت کردم که بیان و ناهار رو مهمان من باشند. اونام اومدن. بعد از ناهار اون نکاتی که من میدونستم توی این مباحث علمی فلسفی امام و علامه طباطبایی با هم اختلاف دارن، اونا رو مطرح میکردم که اینا با همدیگه مباحثه بکنند، این نظر موافق بده، اون نظر مخالف بده، با هم بحث کنند و من از این بحث بین این دو رجل بزرگ یاد بگیرم نحوه مباحثه بزرگان با همدیگه که چطور با همدیگه مباحثه میکنند. ایشون میگفت من اولین مطلب رو از علامه طباطبایی سوال کردم، علامه جواب داد، امام سکوت کرد، با اینکه نظرش مخالف بود ولی سکوت کرد. سوال بعدی رو از امام پرسیدم، امام جواب داد، علامه سکوت کرد، با اینکه نظرش مخالف بود. چند بار این قضیه تکرار شد که از یکی از اینا سوال میکردم، او جواب میداد، دیگری سکوت میکرد و نظر مخالفش رو بیان نمیکرد. ایشون میگفت من دیدم که خب نشد بالاخره اینا رو با هم دیگه به جون هم بندازیم، این دفعه سوال رو مطرح کردم بدون اینکه خطابه به فرد خاصی بکنم. یه بس هر دو سکوت کردند و هیچ کدوم در واقع پاسخ ندادن تا وقتی یه مقدار طول کشید، مجلس به سکوت گذشت. بعد علامه طباطبایی ظاهرا از امام اجازه گرفت، اجازه میدید من جواب این سوال رو بدم؟ امام گفت جواب بده و علامه جواب داد، باز امام سکوت کرد و نتونستم اینا رو، آقای امینی میگفت نتونستم اینا رو به جون هم بندازم که توی مباحثه اینا چیز یاد بگیرم که بزرگان وقتی با هم بحث میکنن چطور با هم بحث میکنن تو مباحثی که اختلاف نظر دارن. بالاخره خواجه نصیر میگه چیزی که نپرسند تو از پیش مگوی. بالاخره زبان باز اون اوصافی که عثمان بن مظعون داره و امیرالمؤمنین نقل میکنه، میفرماید کان اکثر دهرهی صامتا، اکثر دوران زندگیش رو در سکوت میگذروند. فان قال بذ القائلین و نقع قلیل السائلین، اینطور نبود که حرف بلد نباشه، اگر به زبان میومد جوری سنجیده و پخته و علمی سخن میگفت که نیاز مخاطب رو برطرف میکرد. نقع قلیل السائلین، تشنگی سوال کننده رو برطرف میکرد. ولی کان اکثر دهری صامتا، اغلب ساکت گوشه نشسته بود. نقل میکنن مرحوم علامه طباطبایی اگه ساعت ها هم یه جا می نشست هیچ صدای ازش در نمی اومد، تا کسی نمی پرسید ایشون آغاز به سخن نمی کرد. حضرت راجبه و باز مثلا مواردی که حضرت راجبه همین اخ فی الله داره، کان یقول ما یفعل ولا یقول ما لا یفعل، کان اذا غلب علی الکلام لم یغلب علی السکوت. ممکن بود کسی در سخن گفتن بر او غلبه بکنه. دیدید بعضی افراد هستن که خوش صحبتن، انقدر اجازه نمیدن دیگران حرف بزنن. حضرت میفرماد عثمان بن مظعون کان اذا غلب علی الکلام، ممکن بود در سخن گفتن مغلوب بشه دیگری، اما لم یغلب علی السکوت، کسی نمیتونست در سکوت بر او غلبه بکنه. او برنده، اگه مسابقه سکوت میذاشتن او برنده بود. لم یغلب علی السکوت. خب این در واقع راجع به سخن گفتن، سنجیده سخن گفتن، بجا سخن گفتن، صحیح سخن گفتن. سخنهای نابجا میتونه فتنه ایجاد بکنه. خداوند در قرآن راجع به پیامبر اکرم میفرماید فبما رحمت من الله لنت لهم، این رحمت الهیه که تو اینطور با مردم لین و نرم خو هستی. ولو کنت فظا غلیظ القلب، دو تا صفت رو
خداوند میگه اگر تو این دوتا صفت رو داشتی ولو کنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولک، اگر تو این دوتا صفت رو داشتی مردم از دور تو پراکنده میشدند. یک صفت، اگر تو فظ بودی، فظ به معنای نیشه زبان زدن، کسی سخنی بگه مردم رو آرامششون رو به هم بزنه، عده‌ای رو بگزه، با سخن گفتن عده‌ای رو بگزه، حرف گزنده بزنه، حرف نیشدار بزنه. اگر تو فظ بودی، اگر تو غلیظ القلب بودی، سنگدل، غلیظ القلب سنگدل، توی پیامبر اگر نیشه زبان داشتی، اگر سنگدل بودی، لانفضوا من حولک، اجتماع از دورت پراکنده میشد. و پس راست گفتن به تنهایی کافی نیست، به جا گفتن لازمه. به قول سعدی میگه جز راست نباید گفت. بله، به جز حرف راست نباید گفت، ولی هر راست نشاید گفت. هر راستی گفتن باید به جاش باشه. مولوی میگه این زبان چون سنگ و هم آهن وش است، وانچ بجهد از زبان چون آتش است. سنگ و آهن را مزن بر هم گزاف، گه ز روی نقل و گه از روی لاف. زانک تاریک است و هر سو پنبه زار، در میان پنبه چون باشد شرار. ظالمان قومی که چشمان دوختند، و سخنها عالمی را سوختند. عالمی را یک سخن ویران کند، روبهان مرده را شیران کند. سخن باید بجا باشه، هم صحیح هم بجا. سخن صحیح رو نابجا گفتن جامعه رو به آشوب میکشانه. به تعبیر مولوی جامعه مثل پنبه‌زاره و سخن گفتن مثل آتش داخل پنبه‌زاره. و اون ظالمان قومی که چشمان دوختند و سخنها عالمی را سوختند. اونایی که بی بصیرت، بدون بینش، بدون آگاهی حرف میزنند و جامعه رو با آتش میکشند، اونا ظلم دارن میکنند و انسان باید مراقب سخنانش باشه. امیرالمومنین در فضائل اهل بیت وقتی میخواد میفرماد ان نطقوا صدقوا، اگه حرف بزنند حرفشون صادقانه است. و ان صمتوا لم یسبقوا، اگر سکوت بکنن اینطور نیست که مجال سخن گفتن پیدا نکرده باشند، دیگری بر او سبقت گرفته باشه و اجازه حرف زدن نداده باشه. گاهی از اوقات حرف زدن ابراز فضل، خودنمایی، آدم باید در اینجا سکوت بکنه. گاهی از اوقات حرف نزدن اظهار فضله، یعنی اگه کسی حرف نزنه احساس میکنن کوهی از علمه که حالا اونجاست که آدم باید حرف بزنه. یعنی هر چیزی معیار باید این باشه کجا خودنماییه و کجا احقاق حقه و ابراز حقه. اگر سکوت باعث احقاق حق نیست و باعث از بین رفتن حقی، آدم باید حرف بزنه. اگه حرف زدن خودنماییه و ابراز حق و احقاق حق توش نیست، آدم باید سکوت بکنه. هر جا آدم باید به اندازه. پیامبر اکرم میفرماند لا یستقیم ایمان عبد حتی یستقیم قلبه، ایمان هیچ فردی، هیچ بنده‌ای درست نمیشه تا قلبش درست بشه. ولا یستقیم قلبه حتی یستقیم لسانه، قلبش درست نمیشه تا زبانش درست نشه. پس ریشه درست شدن ایمان درست شدن زبانه. زبان که درست شد قلب درست میشه، قلب درست شد ایمان درست میشه، طبق این روالی که پیامبر اکرم میفرمایند. و امیرالمومنین میفرمایند که ولیخزن الرجل لسانه، انسان باید زبان خودش رو حفظ بکنه. والله ما ارا عبدا یتقی تقوا تنفعه حتی یخزن لسانه، من به خدا قسم هیچ بنده ای رو ندیدم که به مقام تقوای نافع برسد مگر اینکه زبان خودش رو محافظت میکنه. محافظت از زبان چنین تأثیر بزرگی داره و لقمان حکیم در روایات هست که نقل میکنه که یا بنیه، پسرم، ان کنت زعمت ان الکلام من فضه، اگر کلامت اونقدر ارزشمنده که ارزش نقره داره، ان کنت زعمت ان الکلام من فضه، اگر حرفتون قد حرف ارزشمندیه که نقره به اندازه نقره میارزه، اما
فان سکوت من ذهب، بازم سکوت از او ارزشمندتره. اگه کلامت ارزش نقره داشته باشه، سکوت ارزش طلا داره. یعنی همه جا سکوت از سخن گفتن ارزشمندتر هست. در باب کلام و سخن و حرف خیلی صحبت میشه کرد. حقیقتا من بارها گفتم به دوستان، اگر ما سالهای عمرمون رو و دقایق عمرمون رو تقسیم بکنیم، حرفایی که داریم، حرفای خوب و حرفای عالمانه و حرفای ارزشمندی که داریم تقسیم بکنیم بر دقایق عمرمون، چقدر واقعا حرف میمونه برای گفتن و چه مقدار از این اوقاتمون باید به سکوت بگذره. خب ما عمری که داریم، سالها، ماهها، هفتهها، روزها، ساعات، دقایق، کل علممون رو، کل حرفایی رو که داریم و تقسیم به این مقدار بکنیم، چقدر به هر دقیقه‌ای و هر ساعتی میرسه. میبینید اکثر اوقات آدم باید سکوت بکنه، چون انقدر ما حرف ارزشمند برای گفتن نداریم. امیدواریم خداوند به ما توفیق بده بتونیم قدم به قدم با این کلام امیرالمؤمنین و در پرتو آیات قرآن کریم نزدیک بشیم به اون هدفمون که وصول به مقام تقواست. خدایا ما را با معارف قرآن و سنت آشنا بفرما، به ما توفیق شناخت دین خودت و عمل به احکام نورانی اسلام عنایت بفرما. ما را در زمره متقین، مؤمنان و عاملان به عمل صالح قرار بده. بسم الله الرحمن الرحیم. و العصر ان الانسان لفی خسر الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.